خوشمزه است. زیاد شد. سلام پدر جان، خسته نباشید. You're about to step inside one of Iran's most legendary kitchens, a place where flavor, fire, and history come together in every bite. Make sure to subscribe now so you don't miss these stories from the heart of Tehran's street food culture. And tell me in the comments, what's your favorite local dish where you live? عزیزم چی شد که به فکر راه اندازی یه رستوران افتادید؟ ما سرگذشتمون یه خورده عجیب غریبه. ما زمانی که اومدیم توی بازار به عنوان کافه اومدیم. دستگاهمون هم اینجا هستش. یه مغازه خیلی کوچولو گرفتیم. پسرم به عنوان کافه اومد اینجا کار کنه. بعد که از خونه من غذا درست میکردم میآوردم که خودمون مصرف کنیم و نوش جان کنیم. مشتری‌ها می‌اومدن قهوه بخورن، غذای خونگی ندارین؟ غذا خونگی برامون درست کنین. اولین روز ما غذای خودمون رو ماکارونی آورده بودم، یادم قشنگ. امروزی که شروع کردیم به غذا فروختن، ماکارونی آورده بودم. پسرم گفت مامان غذامون رو بفروشیم. گفتم بفروش مامان، یه چیز دیگه می‌خوریم. غذامون رو فروختیم. فرداش گفت میشه 2 تا بسته ماکارونی درست کنیم؟ گفتم خب درست کنیم. ما از ماکارونی شروع کردیم، این از لوبیا پلو شروع کردیم. دیگه یواش یواش بعد از 2-3 ماه رسید به 11 مدل غذای خونگی توی یه مغازه خیلی کوچولو. بعد دیگه مغازه بزرگتر شد و پیشرفت کرد و دستگاه صنعتی اومد و خدا رو شکر الان به اینجا رسیدیم. خب خدا رو شکر. دلم میخواد یه سوال از ته دل ازت بپرسم. تلخترین خاطری زندگی تو و شیرین ترین خاطری زندگی تو اگه دوست داری دوست دارم واسه مخاطبینم بگی. تلخترین رو دوست ندارم بگم چون دوست ندارم کام کسی رو تلخ کنم، ولی شیرین ترین روزی بود که نوام به دنیا اومد. چون من دختر نداشتم، نوام هم دختره. شده تو زندگیت شکست بخوری و دوباره بلند بشی خانم زاره؟ فراوون تا دلتون بخواد.
اینا رو زدیم به غذا و خانم ساره به کارهای دیگه هم میرسی؟ چه ساعتی اینجا میری؟ من شاید چند روزی هست که زودتر میرم. عروسم میاد اینجا، من غذاها رو ردیف میکنم، همه برنج رو دم میکنم، خورش اینا همه چی ردیف میشه. من نوه اونور میدارم میرم خونه، به قول خودم اشپازی میکنم باهاش. عروسم میاد. خوبه خانم زاره، هم یه مادر خیلی خوب و فداکاری هستی، هم یه مادر بزرگ خوب هستی که با نوت عشق‌بازی هم میکنی. شما لطف دارید. نوه میگن مغز بادومه، بچه که عزیزه نوه عزیزتر میشه. قبلش رو میذاریم که خوب آماده بشه. سبزی ها رو خودتون سرخ میکنی؟ نه دیگه واقعا فرصتش نداریم خودمون سبزی سرخ کنیم. آماده میشیم.
خانم زاره انقدر تمیزن و لوازمشون برق میزنه انگار همین الان هم مغازه خریدید. کتریشون، قابلمه هاشون، ببینید با اینکه سال هاست داره با این قابلمه ها و ظروف کار میکنه. فلفل تند نامرده یا شیرینه؟ تنده. الان دیگه شیرین نیستش، تابستون شیرینه فلفلام. زمستون باید تند باشه دیگه، حرارت بدن رو ببره بالا، سرما رو کمتر احساس کنه. آبیشم بود درسته؟ تایی غذا رو گفتم نه نمیخوام کار کنم بیرون. نه حدید دارم خدا.
چه حس و حالی داری از اینکه الان خودت مالک یه رستوران هستی و پسرت پیشته و کارهای روزمره یه رستوران داری انجام میدی؟ من مالک اینجا نیستم، پسرمه، همه کار ایشون هستن. من فقط به عشق مادری دارم بهش کمک میکنم. آخه اگر قبول کنه کمکمو. وگرنه من خودمو در حد آشپز نمیبینم. غذای خونگی فقط درست میکنیم اینجا. ولی خب خدا رو شکر مشتری ها همه پسند کردن، دوست دارن. مشتریمون داره روز به روز بیشتر میشه و من فقط به عشق پسرم. فقط همین یه دونه پسر رو دارید خانم زاره؟ همین یه دونه بچه رو دارم. خدا فرزند پسر من. خدا برات حفظش کنه عزیزم. سلامت باشین. چی شد که اسم سینی روحی رو گذاشتید روی رستورانتون؟ میگم با کارهای غذای خونگی شروع کردیم و سینی روحی. این سینیایی که اولش آوردیم املت و نیمروی شروع کردیم از صبحانه. بعد از اینکه غذا رو تصمیم گرفتیم که غذا رو بدیم، غذای خونگی فقط ماکارونی و لوبیا پلو بود، صبحانه در کنارش دادیم. با این سینی‌ها سرو کردیم، تصمیم گرفتیم اسمشو بذاریم سینی روحی و تمام ظرفمون هم دیگه روحی شده الان. سوال دیگه، اگه برگردید عقب دوباره این کار رو شروع میکنید؟ من به خودم اگر به شخصم باشه بله، چون آشپزی رو از بچگی دوست داشتم، دوست دارم این کار رو، ولی خب کار سختیه. منظورم به عقب، به جوونیاتونه. شروع میکردید دوباره استارت این کار رو بزنید یا نه فقط به عشق پسرتون این کار کردید؟ فقط به عشق پسرم. مثلا کار نمی‌کردم، خانه‌دار بودم. پسرتون بس کاری کرد که دستپخت مامان پس همه جایی بشو، دقیقاً هنر مادرش رو به همه جا ارائه بده. من قبلا هم تو خانواده آشپزی میکردم. مثلا مراسم داشتن، تولد داشتن، عروسی داشتن، دور از اینجاها باشه، مرگ و میر چیزی بود انجام میدادیم. با همسرم دوتایی غذای خونگی درست میکردیم، ولی به عنوان فروش و به عنوان که کار بکنم جایی نه. همیشه بهش میگم از کنج آشپزخونه من آوردی توی بازار. حالا آرزوتون چیه؟ فقط موفقیت پسرم. اول خدا تن سالم بهش بده، بعد به هر آرزویی داره برسه. همین. متأهلن یا مجردن؟ متأهلن. یه دختر کوچولو خوشگلم دارن. بس نوه هم داری؟ بله. عشق به فرزند و نوه باعث شده که یه مادر مهربون دست به کار بشه و تمام تلاشش واسه موفقیت فرزندانش بکنه. البته با نوش میشه 2 فرزند. عروسام هم هستن. عروسام این دخترم، دوستشون دارم و با هم همکاری میکنیم اینجا. آقا جباری عمره آلزایمر گرفتی امروزا؟ چی دادی؟ بسیار بنده وقتی میگم ما این
If you've made it this far, you're not just watching, you're exploring a culture through its food. Hit that like button to help more people discover these hidden flavors, and let's keep this journey alive together. برو به این یخ نکنیم کارتی که سرویس داره باش این باقاچه؟ این باقاچه یه بار مصرف بده یه بار مصرفه؟ ما یه داستان خیلی جالبی داریم که شاید برای خیلی از شنونده‌ها جذاب باشه. ما که خیابون پیروزی اکثر دوستانی که حالا تو ساکن پیروزی هستن ما برند لوازم قندی شکلات و قندی شکلات دیدن رو میشناسیم. ما 12 سال خدمتمون بود تا زمان کرونا. زمان کرونا دیگه مجبور به خاطر تعطیلیات زیادش حالا هزینه‌های جانبی و حالا مشکلاتی که پیش اومد مجبور به تعطیلی شعبه‌ها شدیم و تبدیل شد به یک کافه خیلی کوچیک توی خیابون پیروزی. دیگه به سر سالش رسید، اوضاعمون هم خیلی به هم ریخته بود، واقعا شرایط برامون خیلی سخت بود. مجبور شدیم که تغییر مکان بدیم. از یه مکان 30-40 متری اومدیم توی بازار تهران، یه فضای 10 متری قرار بود فقط کافه کار کنیم. براتون سخت نبود این قضیه؟ خیلی سخت بود چون به دوره زمانی بود که واقعا ما به صفر رسیده بودیم، شاید منفی 100. خیلی به مشکلات خورده بودیم، ولی اومدیم تو بازار و با یه مغازه 10 متری شروع کردیم. قرار بود فقط کافه باشه. تو این برهه‌ای که طی کردید و به این مرحله رسیدید به چه چیزایی فکر می‌کردید؟ چی شد که اصلا به فکر کافه افتاد؟ اون زمان سال 402 بود دیگه تقریبا، شاید بله 2 سال پیش قضیه. کافه خیلی باب شده بود، فروشش زیاد بود، اکثر جاهایی که کافه بودن خوب کار میکردن. یک دوستامون هم بودن که این شغل بودن، اونا گفتن خب بیا حالا کافه بزن با هم کار کنیم، به همکاری داشته باشیم، جایی که نیاز به کمک داری. ما از یه دستگاه اسپرسو خونگی شروع کردیم. پولشو داشتی؟ ولی چون مجموعه من باز بود، یکم مجموعه نقدینگی خیلی کم تو دستم میومد، ولی با اینکه خب هزینه‌مون خیلی زیاد بود، بدهیامون خیلی سنگین بود، با همون استارت زدیم و یواش یواش مشتری جمع کردیم. حالا شاید در خودم گفتن این سخت بشه، من حتی ماشینمو فروختم دستگاه اسپرسو خریدم و دوباره از صفر شروع کردیم. ما کافه رو که راه انداختیم، فروش کافه‌مون خیلی کم بود و همون با هم خدا یه کوچولوی خوشگل بهم داد. دیگه خیلی شرایطمون سخت‌تر شد، ولی خدا خواست که ما نمی‌شه بودیم جاتون خالی داشتیم لوبیا پلو می‌خوردیم. که جلوی کافه‌مون یه فضا بود که پدرم و مادرم و خودم داشتیم غذا می‌خوردیم و غذا خوردن هم دوست مشتری داشتیم. غذا هم داریم، گفتیم نه غذا نداری برای خودمون. آشکار ما عادت دستش به کم نمیره. همیشه دیدیم که ما در یه بشقاب بده شاید دیدن دلشون بخواد. ما یه بشقاب دادیم دوستامون خوردن. بس استارت از اون یه بشقاب لوبیا پلو خورد. یه بشقاب لوبیا پلو. یه بشقاب خوردن و خیلی خوششون اومد. بعد دوباره فرداش هم اومدن گفتن غذا داریم. گفتم ما غذا نمیدیم، ما فقط منومون کافه است. حالا میتونید تخم مرغ، سوسیس، املت نه براتون بزنیم، منوی کافه‌ای. ما غذا پلویی بیارید. ما شروع کردیم با یه قابلمه خیلی کوچیک تو خونه غذا درست کردن و آوردن فروختن. از یه پرس اون موقع ما 2 سال پیش لوبیا پلو رو میدادیم 100 تومن. 100,000 تومن. یادم. اول 85 تومن بود، بعد حساب کردیم دیدیم واقعا با هزینه گوشت گوسفندی و اینا نمی‌صرفه. کردیم 100 تومن. با 100 تومن یکی دو تا دونه فروختن شروع شد و به فاصله 2-3 ماه بعد ما رسیدیم به 60-70 تا غذا. دیگه ظرفیت 10 متر جا اصلا پاسخگو نبود. خدا رو شکر تو این چند وقتی هم که گذشت به سر سال نزدیک شد
یه پلاک مغازه رو جابجا کردیم، میتونیم توی مغازه 22 متر دیگه یواش یواش به لطف خدا بدهیامون رو صاف کردیم، خدا رو شکر تسلیه کردیم بدهیامون. یعنی میخوام ازتون بپرسم، ببخشید شاید ناراحت کننده هم باشه این قضایا، ولی دوست دارم که مخاطبین بدونن که یه جوونی که به صفر رسیده بود، هیچ پشتوانه‌ای نداشت و واقعا دیگه نمیدونست چی کار کنه، خدا یه دری رو براش باز کرده و اون چک برگشتی ها موزل شده بود برات، کسی دنبالت بود، باید این حسابا رو میدادی، به چه صورت بود؟ دوست دارم اون پروسه رو برای من یه ذره تعریف کنی. خدا رو شکر یه دوست موضوع هست که ما خب چک برگشتی نداشتیم و اینکه یه موضوع خیلی خوب بود که خدا کمکمون کرد این سیستم تو ذهن ما قرار داد که ما این کار انجام بدیم. پشتوانه مالی شاید نداشتیم ولی پشتوانه از مالی مهمتر حاج خانوممونه. یه مادر مهربون داشتی. یه بزرگی زندگی من که اگر واقعا ایشون نبود شاید هیچ وقت این مجموعه شکل نمی‌گرفت. و ما تمام داراییمون از پدر و مادرم، واقعا پدرم الان به خاطر مشکلات قلبی دیگه نمیاد مجموعه، ولی تا چند ماه پیش با اینکه قلبش اذیت میشد پا به پای ما اومد و حمایت جانیشون واقعا 100% برنده. و همچنین همسرم که فوق‌العاده با اینکه تو خونه است خیلی از کارهای مجموعه رو انجام میده، با اینکه کوچولومون واقعا دست و پاشو بسته تا اونجایی که بتونه کار انجام بده. ولی یه موضوع اینه که هیچ وقت دیر نیست برای شروع کردن انجام کاری و خواستن توانستنه. من نمیخوام بگم با قابلمه‌های خونه‌مون شروع کردیم، یعنی بدون سرمایه بدون تجهیزات شروع کردیم. واقعا با قابلمه خونه شروع کردی؟ اگه تو یوتیوب بچه‌ها سر بزنن حتی تا چند روز گذشته هم هنوز بخشی از قابلمه‌ها رو تو مجموعه ما داشته بودیم به عنوان نوستالژی. معلوم بود که به قول حالا خانم قابلمه‌های جهازیه منو تو بردی داری بهش کار می‌کنی. یعنی با این سیستم شروع کردیم، بعد که تجهیزاتمون رو تکمیل کردیم، کارهامون رو اوکی کردیم. میشه واقعا خواستن توانستن. من به دوستان دور اطراف خودم همیشه میگم اینکه میگن یه کاری رو شروع کنید نمیشه، اگر بخواهید حتی با تجهیزات کمالات بسته غذا، حتی با آنلاین فروشی، با هر شغلی که دلتون بخواد میتونن شروع بکنن، ولی اون خواستن خیلی مهمه. از جا بلند شدن حرکت کردن به سوی اون خواسته خیلی مهمه. پس اینجاست که میگه خدا میگه از تو حرکت از من برکت داره و برکتش رو تو زندگی تو واقعا نشون داده. خیلی من خدا رو شکر به چشم خودم از کم فروختن و به افزایش دیدم. الان خدا رو شکر تا 5 تا پرسنل داریم دارم فعالیت میکنن، روزشون از مجموعه بودن حضوری هستن، خیلی از پرسنل ها پشت مجموعه هستن. داریم کار میکنیم، امیدواریم که خدا برای همه روزی خوب بکنه. خدا برای اینکه بعد نمیخواد ما ازش بگیریم. این اگر اعتقاد داشته باشیم به نظر من بهش بود جانمونه که واقعا همسرم پشتمونه، واقعا تو شرایط سخت خیلی کمک کرد. و آقا مرتضی یه شانس دیگه‌ای هم که آوردن، یه خانم خیلی خوبی دارن که تو تمام این مراحل در کنارشون بودن، چه از لحاظ مالی چه از لحاظ جانی، و یه کوچولوی دوست داشتنی هم دارن که خدا لطف کرده که توی این سختی‌های زمونه یه کوچولو رو بهش هدیه داده که تونسته بعد از تمام این مراحل سختی این مشکلات رو طی کنن و زندگی خوب و خوشی رو در کنار کوچولو و خانواده بگذرونن. موفق و مؤید باشی. عمرت الان بعد میزنم حالا خدا باشه. چیزم بزن، میشو بزن. اونشم بزن، بعد استراتژی با هم همش بکشه.
من برات کمبیوتر نیمه بگیرم اگه خوش نمی‌بینی. من 95 پنجی رو باید بدم. چطوری شما؟ بله جانم. علمه. با سس میپزنن یعنی یک چند قطعه خیلی کوچیک بهش میدن بعد با آب رو میپزنش خیلی خوشمزه میشه آب داره Ola keşişler. آقا درباره کپسولو بخوابون بده شعله بگیره. سرده رو بده اون بر بجون برو کنه نسوزی برو کنه من ببرم
من درستش کنم من درستش کنم یه حالا کار داریم جمع از اون وقتی بگیری بهتر نه رستوران ماشاءالله همه هنرمندن، از عروس و مادر شوهر و پسر و همه دست به کارن. این بوشابا رو بجی رو همون 35 6 تا دو تا دیگه همونجا درست یه دونه سعی کنید یه بزرگه میاری درباری نیدارم بشوره کسی بشوره اینو بشوره این زبانه رو بیارم در منگل نبادی گرم ایشون از شما جدید سیمی اومد ما هم که ما اورژینال آقا مرتضی خستگی رد کنم از این دست بیزالش کم توپالی توپل دارن گرش برو با مرد سبزی اوکی نیستم اصلا همون سبزی گرشیان باید قبلش بهمون گفتی میرفتم شیریان میکردم ببین تو شینیان نکردهش هم خوشگلی دم میشه اون چیزه دم میشه سیز نداریم بوری خوبه چه کاری میکنی؟ اینه قردش بکن قرد
سفته من ترجیح میدم که راهیل یعنی چی عزیزم؟ میدونی معنی اسمت؟ کوچ کننده. یعنی چی؟ کوچ کننده. خیلی اسمت قشنگه. یه فرشته هم هست مثل جبرائیل و اسرائیل و اینا. این فرشته راهیل فرشته نجات. چیزایی هم که همسرت تعریف کرد فکر کنم تو هم یه نجات دهنده بودی یا این وسط. راهی استیشن کار میکنه. واقعا؟ صبح بچه داری میکنه، ظهر تا آشپزخونه کمک میکنه، شب هم شوهرداری میکنه. یعنی ما میرسیم خونه اولین کاری که میکنه زغال قلیون ما رو میذاره رو. یعنی این حدی خونه داره. بهشون میگن یه زن تمام و کمال. ولی قدر دو تا نعمتی که خدا واقعا بهتون داده رو بدونید، هم مادر و هم همسر. واقعا دو تا نعمتی هن که خدا به شما لطف کرده و داده. یه نعمت دیگه داده که اصلا فکرش هم نمی‌کرد. کوچولوتون دقیقاً. اون که دیگه واسه خودش یه عطر و بوی دیگه ای داره براتون. توی بحرانی هم بهتون داده که ما دوباره با جانان داریم از اول زندگی می‌کنیم. زندگی رو یاد می‌گیریم. جانان تجربه ای بود که خدا وسط همه سختیاتون گذاشت. واقعا چی شد اون سختی رو تونستی تحمل کنی راهیل جان؟ فقط عشق و علاقه. چی؟ فقط عشق و علاقه. یعنی اون عشق و علاقه باعث شد اون سختی رو پشت سر هم بذاری و از صفر دوباره شروع کنی. انشالله که همیشه زنده و سلامت باشن عزیزم برات. میرزا قاسمی آره؟ سلام اراده. جوجه هستش، کباب تابه داست به یکی برای دو تابه‌ای تمام شد. ماکارونی داریم. گفتم آقا جباری که برای چی گوجه رو چیزی تو آگوش دیگه چی گفتم بهت اما او پرسیدم شما این یه سلف بده ترشی هم بذار. چه وضعیت میکنه
کاسه پرش من بده. این بده. آقا قیمت دارم. بکشم تو خورنمونو این خورنم حال کیه ببریم تموم کردم. الان اینجا میده درش کنه با مرغ. اون داغ بودی آقای دوتا بس ها. ببینم کدومش مال اونه؟ بله بریکت کباب پنجه وقتم حروم نمی کنم. اینجا هم برم دیگه میرم مرکز، میرم چهارسو. چطور مزدش خوبه؟ خوشمزه؟ ببین مالک رستوران ها نظر داره میده. جوجه رو میزنیم. دخترم مالکه اوه ما جوجه رو میزنیم. همسر شما هم اینجا تشریف دارن. به عنوان تستر ازشون نظر سنجی کنیم. این مهم. ما اگه بگیم خوبه شاید باور نکنیم. بچه شانس خوبی به دنیا اومد تو بهترین بیمارستان به دنیا اومد این قیمه باباش هزینه کرد بهترین بیمارستان بهترین امکانات خاطرش خیلی عزیز بوده دیگه. این دختر خوشگلیه خوب خدا را شکر. مخلص. دست خالیه یه زحمت بکش آب کباب ریز این تو من توشش گذاشتم دوباره بزنم خوب در نیامد بره رو گاز ما سالا نمیدونیم. آجه. منه نره. آقا بریم پیشا. چی؟ کن میذاری بزن گسترده یه گاز و یه قاشق دیگه بدیم. پیاز هم بهشون بدیم. من بده. آدی همبرمه هست استفاده میکنی تو؟ نه بابا ماما یه بازار با چیکه برنده تابعی یه دوزه آقا مرتضی رو بشه جوجه ها همه رو دادیم رفت که Would you love to try these dishes if you were here? Share your thoughts in the comments. I'd love to know what moments surprised you the most. If you enjoyed this little journey, please like and subscribe. It means a lot. And come along for the next story from another hidden kitchen in Tehran, waiting to surprise you.
So tell me, where should I go next?